دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. چقدر عجولی مادر. تحمل کن برسم، گلویی تازه کنم، همه چیزو میگم. لبخند زدم و از گلی خواستم بساط پذیرایی از مهمونا رو آماده کنه. و بعد برگشتم پیش رودابه و عجولانه گفتم: رودابه جان، تو رو خدا بگو چی شده دیگه. آقا جانم میگفت مادرم ناخوش احواله. واسه همین نیومده. رودابه مثل همیشه که من مشوش میشدم با آرامش دستامو تو دستش گرفت. تصدقت بشم من. چیزی نشده. آقا جانت نخواسته جلوی فرهاد خان حرف از آبستن شدن مادرت بزنه. خیالت راحت. طلعت خانوم حالشون خوبه. خیالم راحت نشده بود و دستاشو دوباره تو دستم فشار دادم. بگو جان مرفارید. خنده قشنگی کرد. خانوم کوچیک من، میدونی روی جانت چقدر حساسم. اون وقت قسمم میدی؟ میدونستم اگه پاپیچش نشم به این زودی لب باز نمیکنه. پاپیچش شدم و اونم گفت: به اون خدای بالا سر هیچی نیست. فقط به خاطر 2 نوبه پیش که اون اتفاقات افتاد طبیب اجازه نداد مادرت با ما بیاد. یکم هم شکمش جلو اومده و فعلا نمیخواست محلقا خانم بفهمن. برای همین آقا جانت نخواست با ما بیاد. با رودابه مشغول صحبت درباره مادرم و وصیتش بودیم و رودابه گاهی هم از عمارت اربابی پدرم و حال روز اهل عمارت میپرسید. کنارش عجیب حال خوشی داشتیم با هم صحبت میکردیم که در اتاق زدن و برادرام همراه مهرداد وارد شدن. از دیدن مهرداد کنار اونا تعجب کردم. رستم خندون بود اما سهن نه. اخمی روی پیشونیش جا خوش کرده بود. احتمال دادم به خاطر حضور مهرداده. گلی هم وارد شد و از مهمونای عزیزم پذیرایی کرد. اما پدرم هنوز پیشم نیومده بود و کنار فرهاد خان بود. اون شب شام پدرم و برادرام و رودابه موندن. بعد از صرف شام من و مهرداد به اتاق خودمون رفتیم و مهمونا هم به اتاق مخصوص مهمون. خوشحال بودم از اینکه مهمونام 1-2 روز قراره بمونن و تصمیم داشتم با سهن صحبت کنم و راجع به مهرداد حرفامو بزنم. طاقت نداشتم دست روی دست بذارم تا اذیتم کنه. باید یه گوشمالی حسابی بهش داده میشد. وارد اتاق که شدم، سرخاب سفیداب ملایمی که به صورتم مالیده بودم و با گلاب پاک کردم و داشتم واسه خواب آماده میشدم که سایه مهردادو تو تاریک و روشن اتاق دیدم که بالا سرم بود و تیغ تیز غمه‌ای که روی پهلوم بود و حس می‌کردم. با گوشه چشمم دیده بودمش و جرأت برگشتن نداشتم که یهو حرم نفس‌هاشو زیر گردنم حس کردم. زیر گوشم گفت: دور برت نداره به فک و فامیلت حرف بزنی دختر خان. یادت باشه خونتو میریزم. اونقدر این حرفا رو محکم و قاطع زد که واقعا ازش ترسیدم و هیچی نتونستم بگم و میدونستم کاری رو که بگه انجام میده. با تکون دادن سرم بهش فهموندم که حرفشو قبول کردم. قمر رو کنار پهلوم برداشت و کمی عقب‌تر رفت و گفت: مثل سایه کنارتم. حرف بزنی با این طرفی. و به قمرش اشاره کرد و ادامه داد: من شوهرتم و مسائل مربوط به زن و شوهر باید تو همین اتاق دفع بشه. فهمیدی یا شیر فهمت کنم؟ با ترس سری تکون دادم. از زیر لحافم چپیدم و از ترس خوابم برد. این مرد اونقدر مریض و دیوانه بود که میدونستم اگه حرفی بزنم حتما بلایی سرم میاره. تصمیم گرفتم فعلا سکوت کنم. اما دست بردار نبودم و با خودم گفتم سر فرصت مناسب حتما با آقا جانم و برادرام این مسئله رو در میون میذارم. بیشتر ترسم اما قبل از جون خودم این بود که شرایط مادرم خاص بود و من باید سکوت میکردم. اگه حرفی میزدم توی 2 طایفه شری به پا میشد و اگه به گوش مادرم میرسید ممکن بود بچه‌شو از دست بده و افسرده تر از قبل بشه. فردای اون روز خان منو به اتاق خودش فراخوند. وقتی وارد شدم آقا جانم هم تو اتاق دیدم. روی یکی از مبلا نشستم و به آقا جانم خیره شدم که گفت: از فرهاد خان اجازهتو گرفتم تا ببرمت پیش طلعت. شال و کلاه کن که بریم. با شنیدن این خبر دست از پا نمیشناختم. خوشحال از جا بلند شدم برم بیرون که فرهاد خان گفت: عروس، میدونی که ما رسم نداریم تازه عروس بعد از عروسیش بدون خانواده شوهرش جایی بره. اما صاحب خان هم پسر عموی عزیز کرده منه و همین که عذرش موجه. چون مادرت مریض و ناخوش احواله اجازه میدم 5-6 روزی رو در جوارشون باشی و برگردی. نزدیک خان رفتم و چشمی گفتم و تشکر کردم و از اتاق رفتم بیرون. از شدت خوشحالی اشکام سرازیر شده بود. بدون خبر دادم به گلی تون وسایلم رو شروع کردم به جمع کردن. صدای خنده آقا جانم و برادرام رو داخل حیاط میشنیدم و متوجه شدم که اونا هم آماده رفتنن. گلی رو صدا زدم تا وسایلم رو ببره.
که پشت سر گلی مهردادم وارد اتاق شد و نگاهی به من انداخت و بعد چند دست لباس برداشت و داد به گلی و گفت اینا رو هم بذار داخل وسایل خانم. مات و مبهوت با چشمایی پر از سوال بهش نگاه می‌کردم. نگاهشو به نگام انداخت و خندید و بی خیال شونه‌ای بالا انداخت. چیه اونجوری نگاه می‌کنی؟ منم میخوام بیام. و بعد سرخوشانه از اتاق بیرون رفت و حین بیرون رفتنم گفت مثل این که اونجا منزل پدرزن منم هستا. با غصه به رفتنش نگاه کردم. ازش متنفر بودم. حتی منزل آقا جانم هم نمیذاش من بدون اون یه نفس راحت بکشم. به حیاط رفتم و با خانواده‌ام راهی شدیم. گلی رو هم قصد نداشتم با خودم ببرم. اما زنم و محلقا که برای بدرقه به حیاط اومده بود رو کرد به گلی. تو چرا آماده نشدی؟ گلی سرشو پایین انداخت. خانم کوچیک اجازه ندادن. بی خود برو آماده شو همراه خانم راهی بشی. تو نباشی ممکنه خانم دست تنها باشه و اذیت بشه. پدرم که شاهد این گفتگو بود به میون حرفش رفت. محلقا خانم نیازی به اومدن ندیمه نیست. توی عمارتم اونقدری کلفت و نوکر دارم که مروارید دست تنها نمونه. فرهاد خانم حرف پدرم رو تایید کرد و خدا رو شکر زنمو دیگه سکوت کرد. اصلا دلم نمیخواست گلی رو با خودم ببرم چون احساس میکردم جاسوس زنموه و ممکنه از عمارت ما خبر ببره. و با این حرفی هم که زنمو زد شکم به یقین تبدیل شد که گلی دست پرورده خودشه و برای اون خبر میبره و میاره. بالاخره خداحافظی کردیم و راهی شدیم. از اون جهنم خلاص شده بودم. به عمارت خودمون که رسیدیم جون تازه‌ای گرفتم و حالم عجیب عوض شد. میدونستم مادرم منتظره. چشم گردوندم و روی ایوون دیدمش و به طرفش پر کشیدم. بعد از اینکه دل سیر مادرم رو دیدم به اتاق خودم رفتم و وسایلم اونجا جا دادم و اومدم داخل حیاط چرخی بزنم که باقی برادرام به دیدنم اومدن. دلم چقدر برای تک تکشون تنگ شده بود. اون روزایی که تو عمارت پدرم بودم دلم عجیب آروم بود و حالم عجیب خوش. با اینکه مرداد لحظه‌ای تنهام نمیذاشت اما حسابی از فرصتی که پیش اومده بود استفاده می‌کردم و در کنار خانواده‌ام لذت می‌بردم. اما یه روز که حسابی حوصله‌ام سر رفته بود تصمیم گرفتم با گلی به اتاق ستاره برم. شیرینم اونجا بود. بعد از کمی گپ و گفت متوجه شدم که میخوان حرفو به عروس جدید بکشونن. اما من حوصله نداشتم و واسه همین اومدم حرفو عوض کنم و پرسیدم میگم دخترا مگه خان مخالف این ازدواج نبود؟ مگه خواستگاری ناموفق برگزار نشده بود؟ ستاره با ناراحتی گفت بله درسته، اما درست همون روزی که شما رفتید عمارت عمو صاحب خسرو با پدرم دعوای مفصلی کرد و پاشو توی کفش کرد که الا و بلا همون دختره رو میخواد. شیرینم آهی کشید و گفت حتی آقا جانم هم تهدید کرد. با این حرف شیرین چشمام حسابی گرد شده بودن از تعجب. مگه همچین چیزی ممکن بود؟ مگه کسی میتونست فرهاد خان رو تهدید کنه؟ فرهاد خان همیشه به دیگران زور میگفت و تهدید میکرد و حالا برعکس شده بود. ستاره دنباله یه حرف شیرین رو گرفت. خلاصه که یکی دو روز اینجا میدون جنگ بود تا آقا جانم راضی شد. حالا هم خسرو رفته شهر تا هم به خانواده عروس خبر بده و هم خونه شهر رو برای اقامت ما آماده کنه. آخه پدرم دستور داده زودتر شال و کلا کنیم و بریم تا قال قضیه کنده بشه. در ضمن تو هم باید کم کم آماده بشی یا چون آقا جانم امر کرده همگی بریم و روز اول مهرش رو تعیین کنیم و چند روز بعدش عقد کنیم. بعدم که جشن عروسی رو تو عمارت خودمون برگزار میکنیم. من که این چیزا اصلا برام مهم نبود و اهمیتی نداشت چشم میگفتم و دیگه دنباله حرفو نگرفتم و به اتاق خودم برگشتم. سردرد عجیبی داشتم و بی‌حوصله بودم. مهردادم خدا رو شکر نبود. داشتم استراحت میکردم که در اتاقم به صدا در اومد و بانو همسر کیومرث و پشت سرش گلی وارد اتاق شده. از دیدن بانو تو اتاقم تعجب کردم. من و اون تا حالا حتی با هم نشده بود یک کلام صحبت کنیم. منم تا به حال به دیدنش نرفته بودم. اما حالا اون با اینکه من کوچیک‌تر بودم به دیدنم اومده بود. تعارفشون کردم بشینن و گلی هم ازش پذیرایی میکرد. تمام مدت اما بانو ساکت بود. اما چشماش روی در و دیوار و وسایل اتاق من میچرخید. گلی که کارش تموم شد یه گوشه ایستاد. اما بانو همچنان ساکت بود و در سکوت چایش رو مینوشید. احساس کردم به خاطر حضور گلی حرف نمیزنه. واسه همین مرخصش کردم. و بالاخره بانو کم کم به حرف اومد. چشماشو دور تا دور اتاق چرخوند و گفت جهاز خوبی آوردی. حق داشتن اون همه مهرت کنه. از ذهنش مشخص بود که اومده تا نیشم بزنه و حرف وارم کنه. سعی کردم به نصیحت‌های رودابه عمل کنم و خوددار باشم. لبخندی زدم و گفتم قابلدار نیست. نیش خندی زد. بی خیریش صاحبش. ما رو چه به این ادا اطفارا.
در برابر نیش و کنایه‌هاش هیچ حرفی نمی‌زدم و فقط خدا خدا می‌کردم زودتر تموم کنه این بحث و بره تا این قائله ختم به خیر بشه. که یهو ادامه داد: خب عروس خانم، چه خبر؟ عمارت پدرت خوش گذشت؟ بازم لبخند زدم. خبر که سلامتی شما، خدا رو شکر. بله، جاتون سبز بود. همونطور که میوه‌شو میخورد گفت: خدا رو شکر. خب دختر اربابی دیگه، خانزاده‌ای، بایدم به در عمارت پدرت خوش بگذره. در جوابش فقط لبخند زدم. احساس میکردم زنم و محلقا تو این مدت اونقدر خانزاده بودن منو تو سر این تفلک زده که حسابی عقده کرده. سکوتمو که دید دوباره گفت: شوهرداری چطوره؟ آب زیر پوستت رفته انگار. لبخندی زدم. خدا رو شکر، بد نیست بانو جان، میگذره. میخواستم از در محبت باهاش وارد بشم بلکه این نیش و کنایه‌هاشو کمتر کنه و دلش باهام صاف بشه. اما انگار از اول از در دشمنی وارد شده بود که دوباره گفت: چند روزی که نبودی اینجا خبرایی شد. قراره بازم عروس به این عمارت بیاد. عروسی که به گفته خانواده فرهاد خان خانزاده و از خانواده با اصل و نسبی نیست. اما نمیدونم چرا این همه ازش حساب میبرن و هنوز نیومده. فرامینش رو مو به مو دارن اجرا میکنن. خدا شانس بده. گدا و این همه ادا. رسما داشت پشت عروس بعدی که حتی ندیده بودش حرف میزد و من میدونستم منتظر منم چیزی بگم و بعد شروع کنه با همین حرفای من دو به هم زنی کردن. منم واسه این که ادامه نده ظرف میوه رو جلوتر بردم و گفتم: بفرمایید، میوه میل کنید. به هم نگاه کرد و دیگه چیزی نگفت. مؤدب از حضورش بودم که پرسید: راستی آبستن نیستی؟ سرمو پایین انداختم. نه فعلا. بلند خندید و گفت: وا، مگه میشه؟ 1.5 ماه از عروسیت گذشته. کسی که مشکل نداشته باشه حتما تو این مدت آبستن میشه. باز داشت نیش میزد، اما توجهی نکردم که ادامه داد: مطمئنی؟ میخوای بفرستم دنبال قابله بیاد معاینت کنه؟ لبخندی زدم. بله مطمئنم. ابروهاشو بالا انداخت. خود دانی، ولی زودتر یه بچه واسه مهرداد بیار که هم دهن مردم رو ببندی و هم شوهرت بچسبه به زندگی و هر شب عاطل و باطل و مست تو حیاط عمارت عربده نکشه. از شنیدن این حرف واقعا ناراحت شدم و دلم گرفت. دوست نداشتم دائم الخم بودن مهرداد رو اینجوری به روم بیاره. سرمو پایین انداختم که گفت: حالا نمیخواد بری تو فکر. تلاش تو بکن، انشالله خدا زودتر بهت بچه بده و برا خان نوه بیاری. اینا عاشق نوه و بچن. هر چقدرم دورشون پر از بچه باشه بازم کمه. منو که میدونی 4 تا دارم، ولی کیومرث بازم ازم توقع داره. براشم میارم. چرا نیارم وقتی دلش میخواد؟ و صداشو کمی پایین آورد. بازم میخوام بیارم. 10 تا دیگه هم بخواد براش میارم. اگه نیارم روم عیب میذارن. تو هم زودتر دست به جنبون تا عیب رود نذاشتن. هرچی دیرتر بشه خبر آبستن نشدنت تو کل آبادی پخش میشه و برات 1000 حرف در میارن. میگن دختر صاحب خان نتونست برای خانده ما وارث بیاره. برای خودت بد میشه خانم. خودت بی پشت اولاد میشی. بالاخره مهردادم وارث میخواد دیگه. حرفاش اونقدر تحقیرآمیز و زننده بود که دلم میخواست الان غمه مهرداد اینجا بود و با غم گردنشو میزدم. چیزی نگفتم. اونم که دیگه حسابی هرچی دلش خواسته بود گفته بود و تحقیرم کرده بود از جاش بلند شد و خداحافظی کرد و رفت. حالم بد بود. برای اولین بار به اتاق من اومده بود و این همه لیچار بارم کرده بود. منم مراعاتشو کرده بودم که حرفی نزدم. وگرنه حقش بود 4 تا لیچار مثل خودش بارش میکردم. اما یاد حرف رودابه افتادم که میگفت شأن دختر ارباب نیست که با هر کسی دهن به دهن بشه. با رفتن بانو اوقاتم حسابی تلخ شده بود و به فکر فرو رفته بودم. و حتی گلی رو هم که برای جمع کردن وسایل پذیرایی به اتاقم برگشته بود و از اتاق بیرون کردم. حوصله هیچ کس و هیچ چیزی رو نداشتم. خودم رو روی همون مبلی که قبلا نشسته بودم رها کردم و به فکر فرو رفتم. تمام فکرم به سمت و سوی بچه رفته بود. با اینکه بانو حسابی تحقیرم کرده بود، اما بیرا هم نمی گفت. من دیگه باید فکر بچه می بودم. اما مگه دست من بود؟ خودش باید کمک می کرد و اون بود که باید دامنم رو سبز می کرد. دلگیر بودم و دل شکسته. می ترسیدم که آبستن نشم و حرفای بانو هول به دلم انداخته بود. اگر بچه دار نمی شدم این قوم حتما منو می کشتن. اما از طرفی هم به خودم دلداری می دادم که نه، مگه من پدر و مادر ندارم که اینا هر بلایی دلشون خواست سرم بیاره. با این افکار کمی آروم می شدم. اما یاد حرف مردم که می افتادم بازم روز از نو و روزی از نو. حرف مردم شده بود برام کابوس و ترس اینو داشتم که بگن نازاست. اما راهی جز صبوری و دعا کردن نداشتم.
اون شب اونقدر سردرد داشتم که زودتر به رخت خواب رفتم و استراحت کردم. مهرداد وقتی به اتاق اومد مست بود و تلو تلو میخورد. با دیدنش سردردم شدیدتر شد و نتونستم بخوابم و تو جام تکون میخوردم. مهردادم کنارم خواب بود، اما متوجه شده بودم که خوابش عمیق نیست. سردردی که امونمو بریده بود باعث شده بود همش تو جام از این پهلو به اون پهلو بشم که مهرداد یه دفعه از خواب بیدار شد و تو جاش نشست و با عصبانیت گفت بگیر بکپ دیگه زنی که نمیذاری من حتی یه شب راحت بخوابم. داشتم چشم میگفتم که مشتی روونه بازوم کرد. درد سرم کم بود، درد بازومم اضافه شد. این مردک دیوانه‌ای بیش نبود. حتی به خاطر اینکه بیخواب شده بودم کتکم میزد. تقریبا نزدیک به 2 ماه بود که با هم ازدواج کرده بودیم، اما 4 کلمه حرف درست و حسابی با من نزده بود. یا دائما مست بود یا کتکم میزد. زمانایی هم که مستی از سرش میپرید پیش برادراش بود. نه حرفی میزد باهام نه محبتی میکرده هم. اما حسابی ضرب شستش رو به من نشون داده بود. برادرم سهند حق داشت که میگفت با این ازدواج مخالفه، چون مستیشو دیده بود. در عجب بودم که پدرم چرا متوجه دائم الخمری مهرداد نشده بود. 1000 تا سال تو ذهنم میچرخید. گاهی به این فکر میکردم خب شاید آقا جانم متوجه نشده و سهند که بیشتر با اون برخورد داشته تونسته بفهمه. اما باز به خودم میگفتم سهند که به پدرم این ماجرا رو گوش زد کرد، پس چرا آقا جانم توجهی نکرد؟ گاهی با خودم فکر میکردم نکنه پدرم منو دوست نداشته و من براش بی اهمیت بودم. اما این دلیلم درست نبود، چون همه دنیا میدونستن که صاحب خانه و یه گلابتون. گاهی هم میگفتم شاید پدرم با خودش فکر کرده خانواده عمو فرهاد خانواده خوبین و دخترم از عمارت بزرگ خودم به یه عمارت بزرگتر و با شکوه‌تر میره. دروغ چرا؟ گاهی هم فکرای بدی به سرم میزد و میگفتم نکنه پدرم از چیزی میترسیده و منو معامله کرده، یا نکنه دست فرهاد خان گسکی داشته و منو به عنوان دهن بند داده. اما بازم خودمو دلداری میدادم و میگفتم پدرم همچین آدمی نیست. حل این معما در وجودم رخنه کرده بود و هر روز بیشتر از قبل وجودم و قلبم رو میخورد. اما کاری از دستم بر نمیومد جز صبر کردن تا شاید زمان این معما رو حل کنه. چند روز بعد قرار بود به دستور ارباب همگی با روبندیل ببندیم و برای انجام مراسمات عروسی خسرو راهی شهر بشیم. بالاخره روز سفرمون به شهر رسید. تمام مایحتاج سفر رو همراه گلی جمع کرده بودیم. همه اهل عمارت و چند تایی از کلفت و نوکرا راهی شده بودیم. بقیه هم مونده بودن تا مقدمات جشن عروسی رو فراهم کنن، چون قرار بود ما بعد از عقد با عروس به عمارت برگردیم و برای جشن عروسی و 1-2 روز بعدش جشن برگزار میشد. دل و دماغ نداشتم. تنها امیدم اون روزا این بود که شاید مادرم برای عروسی خسرو بیاد و بتونم دیداری تازه کنم. روزی که به شهر رسیدیم راه به راه رفتیم منزل خان و اونجا استراحت کردیم. خونه فرهاد خانم خیلی شبیه به خونه پدری من تو شهر بود. اولین بارم بود که به این خونه می اومدم. وقتی رسیدیم مصطفی و مادرش که باغبون و کنیز خونه بودن به استقبالمون اومدن و مادرش رباب حسابی برامون اسفند دود کرد. وزیر لب ذکر میگفت زن مهربونی به نظر می رسید و واقعا به من لطف و محبت داشت و مدام قربون صدقه خودم و مادر و پدرم میرفت. گویا قبل از به دنیا آمدن من پدر و مادرم رو زیاد میدیده و مدام از خوبیای پدرم میگفت و اونقدر مثل پروانه دورم میچرخید و قربان صدقم میرفت که حسابی معذب شده بودم و نمیدونستم چطور میتونم براش جبران کنم. آخر سرم 2 روز بعد از رفتنمون بود که زنمو بالاخره صداش در اومد. وقتی دید رباب داره برام پوست میکنه صداش زد و رباب کارشو نیمه کاره رها کرد و رفت پیشش. اونم به عمد با صدای بلند جوری که من بشنوم سر پیرزن بیچاره فریاد زد. هیچ معلوم هست داری چه غلطی میکنی؟ تو کلفت این خونه یا کلفت شخصی اون دختر؟ اون خودش ندیمه داره. لازم نیست تو خوش خدمتیشو کنی. به اندازه کافی تو خونه آقاش خورده و خوابیده و تنپرور شده. دیگه لازم نیست دوستش کنی. رباب خانم هم سرشو انداخته بود پایین و مدام با اضطراب چشم میگفت. دلم براش میسوخت. به خاطر من این همه حرف شنیده بود. زنمو ادامه داد. بعد از این سر تو کار خودته و به هیچ کدوم از عروسای این خاندان کاری نداری. چند روز دیگه عروس جدید میاد. خوش ندارم اونم اینجور ناز و نوازش کنی. زنمو بعد از زدن حرفاش اونو فرستاد مطبخ و خودش در حالی که به حیاط میرفت با صدای بلند گفت همین کارا رو کردن که این عروسا هوا برشون داشته. اون یکی که دزدی میکنه، این یکی هم که انگاری اجاقش گوره و فردا پس فردا برام دم در میاره عوض این که اولاد بیاره. خدا به فریاد برسه با سومی که اونم دختر شهره و از همه پاچه پاره تر.
حرفای زنمو و سوژه جدیدش تیری بود که به قلبم روونه شد. با این موضوعی که زنمو بهش اشاره کرده بود، اونم برای بار دوم، حالم بد شد. بار اول که بانو بهم گفته بود زیاد اهمیت نداده بودم، اما این بار احساس می‌کردم باید یه فکری به حال خودم کنم، چون رفته رفته این موضوع داشت اهمیت پیدا می‌کرد و ممکن بود روح و روانم رو آزار بده. واسه همین با خودم گفتم نظر و نیاز می‌کنم تا زودتر صاحب اولاد بشم، تا دیگه کسی نتونه انگ اجاق کوری بهم بزنه. زنمو کم کم داشت خودش و ذاتش رو نشون میداد و من تا قبل از این که عروسشون بشم همچین شخصیتی از اون ندیده بودم. آدم‌ها انگار تو موقعیت‌های مختلف رفتارای مختلف و ذات مختلفی از خودشون نشون میدن. شایدم من اونقدر بچه بودم که متوجه ذات خرابش نشده بودم. بالاخره روز مراسم فرا رسید و یکی از لباسایی که زنمو اهم کرده بود رو پوشیدم. از رنگش اصلا خوشم نمیومد، اما اون مجبورم کرد. جلوی آینه همون اتاقی که برای اقامت این چند روز در اختیارمون قرار داده بودن ایستاده بودم و زیر لب به زنمو میگفتم بالاخره به حسابت میرسم عجوزه، اما به وقتش. کلی هم زیر لب بهش بد و بیرا گفتم که یه دفعه از آینه چشمم افتاد به گلی که یه گوشه ایستاده بود و با تعجب نگام میکرد. نمیدونم چرا یادم رفته بود که اونم تو اتاق حضور داره. سری حرفمو خوردم و به روی خودم نیوردم. کل خانواده فرهاد خان، از پسر و عروس و نوه و دخترا تا خواهرها و برادرای عمو فرهاد و اقوام زنمو که تازه روز قبل خودشونو به اونجا رسونده بودن حاضر و آماده به سمت منزل عروس حرکت کردیم. با طبقهای پیشکش درست مثل طبقهایی که برای من آورده بودن. وقتی رسیدیم خونه‌شون رو برانداز کردم. مجلل بود و بزرگ، اما به پای عمارت پدر من و فرهاد خان نمی رسید. ظاهرش کمی شهری تر بود و حیاتش از حیات ما کوچیک‌تر، اما انصافاً وسایل خونه فاخر و زیبا بودن. وقتی وارد شدیم به اتاق 5 دریشون رفتیم. چند نفری زن اونجا نشسته بودن و در حال صحبت با هم بودن. چشم خوندم تا عروس رو پیدا کنم، اما کسی که شکل و شمایل عروس داشته باشه ندیدم. مراسم اون روز درست مثل مراسم من برگزار شد. زنمو هم با جلد مادر شوهر خوب و نمونه فرو رفته بود و به همه خدمی که کار می‌کردن با ذوق و شوق شاباش میداد. هر کسی حرفی میزد تا یهو دف زنا شروع کردن دف زدن و زنا کل کشیدن و من متوجه شدم که بالاخره عروس قراره وارد مجلس بشه. دخترک قد بلند با اندام کشیده و لاغر. از شیرین و ستاره شنیده بودم که سن و سالش کم بود، 2-3 سالی از من بزرگتر بود، اما با دیدن چهرهش به نظرم خیلی بیشتر می اومد. طرز لباس پوشیدنش هم یه کمی با ما فرق داشت. درست مثل مهموناشون لباس پوشیده بود. کت و دامن تنش بود با جوراب ضخیم، اما لباس تن ما پیراهن بود و شلیته و چارقد که با اونا کلی متفاوت بود. عروس ادا اطوارش زیاد بود و با غرور به همه نگاه میکرد. چهره چندان زیبایی هم نداشت، با اینکه سن و سالش کم بود، اما میخورد حتی از بانو هم بزرگتر باشه. در کل از وقتی وارد شد حس خوبی بهش نداشتم. جوری رفتار میکرد که انگار از خانواده شوهرش بالاتره. حتی طرز نشستنش روی مبلم پر از ادا اطوار بود. همه برای ورود عروس بلند شدیم و کف زدیم و من در حالی که میشستم سرمو به نشونه سلام براش تکون دادم. اونم با اینکه باهام چش تو چش شد ولی جوابمو نداد. نشستیم و من مشغول میوه خوردن شدم. شیرین و ستاره هم که من کنارشون نشسته بودم تو تمام مجلس در حال خندیدن و پشپش کردن بودن، اما من خودمو تو صحبتاشون دخالت نمیدادم. بالاخره تو مجلس مردونه مهر دختر تعیین شد و عمه بتولم تو مجلس زنونه کاغذ به دست ایستاد و شروع کرد خوندن مهر و شیربها. مهرش تقریبا مثل مهریه من بود، فقط با این تفاوت که برای من خراج سالیانه 3 تا آبادی بیشتر بود. یاد حرف زنمو افتاده بودم که میگفت عروسی که از اصل و نسب خودمون باشه همچین مهر و شیربهای لایقشه. جالب بود این عروس که به لطف پچ‌پچای 2 تا خواهر شوهرم فهمیده بودم اسمش زلیخا بود و اصل و نسبش اصلا مربوط به شمال کشور نمیشد و از این خاندان نبود. پس چطور این همه مهرش کرده بودن؟ آخه خاندان عمو فرها سنگ اصل و نسبشون رو خیلی به سینه میزدن. سعی کردم این افکار رو از ذهنم دور کنم و فقط براشون آرزوی خوشبختی میکردم. خود عروس شاید زیاد به دلم نشسته بود، اما اقوام و خانواده‌اش آدمای خیلی خوبی به نظر میرسیدن. مراسم به نحو احسن انجام شد و تقریبا پایان مراسم بود که زنم و محلقا رفت پیش زلیخا تا دستشو بگیره و بیاره پیش ما و خانواده‌ای که قرار بود زلیخا پیش اونا زندگی کنه رو بهش معرفی کنه. اما دیدم که زلیخا دست زنمو رو رد کرد و چیزی رو بهونه کرد که نفهمیدم چی بود و مجلس رو ترک کرد. زنمو هم مات و مبهوت به رفتنش نگاه میکرد. انگار این عروس تازه از اول راه
میخواست میخش رو محکم بکوبه. زنمو که از چهرش مشخص بود بدجوری سنگ روی یخ شده به سمت ما اومد و به عمه ملوک اشاره کرد که دیگه بریم. همگی با هم راهی خونه شدیم تا روز بعد مراسم عقد رو به جا بیاریم. برعکس عروسی ما که 7 شبانه روز بود، عروسی خسرو و زلیخا قرار نبود طی 7 شبانه روز برگزار بشه. همون روز عقد به حمام رفتن و حنا بستن و بعدم که روز عروسی بود و ما عروسو به امارت توی روستا می‌بردیم و 2 شبم اونجا مهمونی برپا بود و دیگه خبری از چادرگیرون و بندندختن و بقیه مراسمات نبود. به خونه عمو فرهاد که رسیدیم دیگه از شور و شوق ساعتی پیش خبر نبود. انگار نه انگار که قرار بود عروسی به این خانواده اضافه بشه و جشنی تو این خاندان برپا بشه. هر کسی واسه خودش یه گوشه‌ای نشسته بود و بعضیا هم کنار هم نشسته بودن و با هم گروه‌های چند نفره تشکیل داده بودن و صحبت می‌کردن. منم که کاری برای انجام دادن نداشتم، با شیرین و ستاره رفتم تو حیاط و نشستیم به گفتگو. ربابم برامون چای شیرینی محلی آورد. نمیدونم چرا اون روز شیطون وجودم کمی قلقلکم میداد که بشینم و به حرفاشون گوش بدم. همینجور میونه غیبتاشون و پشت سر تیمسار و دخترش حرف زدن فهمیدم پدرش بازنشسته شده و سال آخری که میخواسته بازنشسته بشه تازه درجه تیمساری گرفته. وسط حرفاشون دخترها به من اشاره کردن و با حسرت بهم گفتن مروارید تو خیلی خوششانسی، هم دختر ارباب بودی هم الان عروس ارباب شدی. نیشخندی زدم. شرایط زندگی من اصلا اونجوری که دیگران فکر میکردن نبود. یه شوهر همیشه مست و پاتیر، یه مادر شوهر زورگو و جاری مثل بانو که از سر حسادت بهم نیش و کنایه میزد. و اما بزرگترین غم این روزها بچه بود. بچه‌ای که هنوز نداشتمش و توی این مدت بارها و بارها به خاطرش حرف شنیده بودم. تو فکر زندگی خودم بودم که ستاره گفت راستی شیرین، میدونستی برادر زلیخا هم تو دربار برو بیایی داره؟ میگن نظامیه. و بعد با صدای آرومتر گفت اینطور که از مادر جان شنیدم یه قولایی هم به خسرو داده تا ببرتش دربار و برا خودش کسی بشه. شنیدم برادر زلیخا خیلی ثروتمنده، سری تو سرا داره، همه بهش احترام میذارن. شیرینم با صدای آرومی گفت پس خیال کردی خسرو عاشق چشم و ابروی اون زنک شده؟ تا ندیده بودمش فکر میکردم واقعا خسرو عاشقه، اما امشب که دیدم فهمیدم عشق چیه بابا. ستاره هم حرفشو تایید کرد. از این همه پچ کردنشون دیگه واقعا خسته شده بودم. واسه همین سر زدم به مرداد و بهونه کردم و ازشون جدا شدم. در حالی که پیش مرداد میرفتم به حرفای شیرین و ستاره هم فکر میکردم و رفتارای خسرو نسبت به خودم و هم کنار حرفای اون 2 خواهر میذاشتم و کم کم داشتم به نتایج وحشتناکی میرسیدم. حتی قلبم درد گرفته بود از تصورش. باورم نمیشد. یعنی واقعا خسرو چشمش دنبال من بود از اول؟ یعنی به زن برادرش نظر داشت؟ توی فکر بودم که به مرداد رسیدم. خواب بود. از 7 دولت آزاد. ما اسمن زن و شوهر بودیم، اما تو این مدت حتی 2 کلمه حرف هم نزده بودیم. من حتی از اخلاقیات مرداد هیچی نمیدونستم. حتی نمیدونستم چه غذایی دوست داره. تنها چیزی که تو این مدت فهمیده بودم این بود که به شدت بی‌منطق بود و دست به زن داشت. همین. رخت خوابم رو کنارش بند کردم و سعی کردم بخوابم. اما خوابم نمیبرد. تمام هوش و حواسم پی حرفای شیرین و ستاره بود. میترسیدم از اینکه واقعا حرفاشون درست باشه و خسرو عاشق اون دختر نباشه و واقعا به من نظر داشته باشه. اون موقع حتی با وجود اینکه زنم داشت بازم از نگاه هرسش در امان نبودم. صبح روز عقد فرا رسید. همه راهی خونه عروس شدیم. اما وقتی رسیدیم و چند دقیقه بود که نشسته بودیم دیدیم خبری از اومدنشون برای رفتن به حمام از جانب خانواده عروس نبود. کم کم پچ‌پچ‌های اقوام داماد شروع شد که چرا عروس نمیاد تا برای حنا بستن به حمام بریم. اما هنوز پچ‌پچ‌ها تموم نشده دیدیم عروس با دستای حنا بسته همراه با چند تا زن و دفزن وارد اتاق شدن. با دیدن این صحنه و بی‌توجهی خانواده عروس به رسم و رسومات خاندان فرهاد خان یقین داشتم که دعوا میشه. زنمو که از این پیش آمد حسابی ناراحت و عصبانی بود براق به چشمای زلیخا نگاه کرد. اما من دیدم که زلیخا نیشخندی تحویلش داد و بعدم روشو کرد اونور. زنمو بلند شد که به سمت مادر زلیخا بره، اما عمه ملوک دستشو گرفت و عمه اشرت عمه‌های مردادو میگم هر دو جلوش ایستادن و نذاشتن قدم برداره. زنمو اما همچنان تو جاش نشسته بود و چشماش از خشم سرخ بود. هر چقدرم خاله سلیم خواهرش باهاش صحبت میکرد مشخص بود به گوشش بدهکار نیست. بعد از ظهر اون روز مراسم عقد برگزار میشد و من خیلی مشتاق بودم که بدونم عروس خانم باز چطور میخواد آتیش وجود مادر شوهر رو شعله ور کنه.
اصلا دوست نداشتم بینشون اختلاف بیفته. اما دروغ چرا؟ همین که یکی پیدا شده بود تا جلوی زنمو بایسته، دلم خنک میشد. موقع خطبه خوندن خسرو تو اتاق مردونه بود. اما عروس پاشو توی کفش کرد که تا خسرو داخل نیاد و کنارش نشینه اجازه نمیده که عاقد خطبه رو بخونه. اینجا هم با زنمو میخواست حرفی بزنه، اما دوباره عمه اشرت جلوشو گرفت. زنمو اما این بار شروع کرد به نیش و کنایه زدن. اونقدر نیش و کنایه زد که حتی منی که تو گوشه نشسته بودم از نیشش بی نصیب نموندم. چون تا چشمش من افتاد چشخوره‌ای بهم رفت و با حرص بلند بلند گفت: دو بخته و بیوه و نازا تو اتاق نباشه. و همدم به کلمه نازا که رسید با چشمی برام نازا کرد و با اشاره سر بهم حالی کرد برم بیرون. با چشمایی از حدقه در اومده بهش نگاه کردم. حالم داشت ازش به هم میخورد. مگه ما چند وقت بود که عروسی کرده بودیم که این رفتارا رو با من میکرد؟ به روی خودم نیوردم و سرمو به طرف دیگه‌ای چرخوندم که یهو احساس کردم بازوم سوخت و برگشتم تا ببینم چی شده، که متوجه شدم زنمویی که داره بازومو طوری که بقیه نبینن نیشگون میگیره. با خشم بهش چش دوختم، اما خودش اونقدر عصبانی بود که نگاه پرخشم منو ندید و چشمای سرخ از عصبانیتش رو به من دوخت و آروم زیر لب گفت: مگه من با تو نیستم عروس خیره سر؟ از اتاق برو بیرون. رو برا من کج میکنی؟ حیف که پای آبرومون وسطه، وگرنه همین الان بلایی به سرت می آوردم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. چیزی نگفتم، مثل همیشه که چیزی نداشتم که بگم، فقط جای نیشگون زنمو رو روی بازوم میمالیدم. عمه اشرت زنمو رو صدا کرد و اونم برگشت به سمت عمه. منم میخواستم مقاومت کنم نرم بیرون که بانو زیر گوشم گفت: مروارید، بچه بازی در نیار. این زن دیوونه است. وقتی برگردیم امارت تلافیشو سر در میاره ها. از من گفتن. با خشم به بانو نگاه کردم که یعنی تو یکی ساکت شو، که دوباره زنمو عصبانی تر از قبل پیشم اومد و سرشو نزدیک گوشم آورد. دختری یه خیره سر، مثل این که نفهمیدی بهت میگم زن نازا نباید تو اتاق باشه. میخوای آبروی ما رو ببری؟ میخوای مادر این دختر فردا برامون دم در بیاره که چرا گذاشتید عروس نازاتون تو اتاق بمونه؟ میخوای سر ما زبونش دراز باشه؟ فرهاد خان عروس همخون آورده که غمخوارمون باشه. این غمخواریت مروارید. دلم ازش شکسته بود، اما چاره‌ای جز پذیرفتن نداشتم. من تموم این مدت به خاطر مادرم و شرایطش سکوت کرده بودم. پس من بعدم باید ساکت می بودم تا به وقتش. هنوز پامو از اتاق بیرون نذاشته بودم که صدای شکستن آینه اومد و من فقط اون لحظه خدا رو شکر کردم که موقع شکستنش دیگه تو اتاق نبودم، وگرنه همه چیزو به نازا بودن من نسبت میدادن. میخواستم سر بچرخونم داخل اتاق، اما بازم جرئت نداشتم و با خودم فکر کردم که بهتره هر چه زودتر از این اتاق و این قائله خودمو دور کنم. از راهرو منتهی به اتاق سریع عبور کردم که خودمو کاملا بی‌خبر جلوه بدم. چند دقیقه‌ای که گذشت و همه داخل تقریبا کم شده بود، دوباره نزدیک اتاق برگشتم. روی زمین نشسته بودم که خسرو از مجلس مردونه بیرون اومد تا به قسمت زنونه بره. منو که دید ایستاد. حوصله نگاه‌های هیز و پر از هوس این یکی رو نداشتم. سرمو پایین انداختم تا رد بشه بره، اما اون بی خیال نشد و گفت: زن داداش، چرا اینجا نشستی؟ چرا داخل نرفتی؟ از لحنش تعجب کردم. آقا عجیب مهربون شده بود و من خبر نداشتم. میدونستم که جلوی دیگران داره نقش بازی میکنه. سرمو بلند کردم. همینجا خوبه. مبارکتون باشه. بعد از خطبه عقد میام داخل. عمه ملوک صداش زد بدون اینکه چیزی بگه رفت داخل. منم اونجا نشسته بودم و به رفت و آمد خدمه و مهمونا نگاه میکردم که گلی هم که رفته بود کمک خدمه خونه عروس خودشو پیش من رسوند و وقتی دید اونجا نشستم تعجب کرد. اینو از چشاش فهمیدم، اما چیزی نگفت و آروم کنارم نشست. همون موقع یکی از خدمه با خورده های آینه از اتاق بیرون اومد و پشت سرش مادر عروس و زنمو و همینطور عمه اشرت و داماد بیرون اومدن. مادر عروس مدام روی دستش میکوبید و میگفت: شگون نداره، این عروسی شگون نداره. عمه اشرت اما با لحن ملایمی میگفت: سلطنت خانم، ما که همون داخلم بهتون گفتیم فدای سر عروسمون، تمامش کنید، زشته به خدا. شما اینجوری کنید مهمونا میرن و مجلس به هم میخوره. مادر عروس که حالا دیگه فهمیده بودم اسمش سلطنته، همونطور نگران غر میزد. مگه دیگه فرقی هم داره که مراسم به هم بخوره؟ بی آبرو شدیم خانم، بی آبرو. این عروسی شگون نداره. اون وسط عمه اشرت و زنمو و خسرو 3 نفری هرچی به سلطنت خانم میگفتن زیر بار نمیرفت که نمیرفت و نمیتونستن آرومش کنن.
تا اینکه یه لحظه متوجه شدم زلیخا هم بیرون اومد از اتاق و با دیدن اونا گفت چرا نمیای داخل مادر جان؟ چرا مجلس رو به هم میزنید؟ سلطنت خانوم این دفعه یکی کوبید روی صورتش و گفت کدوم مجلس مادر؟ این عروسی شگون نداره. ندیدی آینه بختت افتاد و شکست؟ زلیخا بی تفاوت خندید. بیای داخل مادر. این حرفا چیه؟ خدا رو شکر آینه شکست. اونم از بچگونی بعضیا بود که خورد به آینه و خدا رو شکر رفت شد. زلیخا این حرفا رو که میزد با نیشخند به زنمو نگاه میکرد. صورت خسرو از این حرف سرخ شد و چشمای زنمو هم پر از اشک. هم دلم از این حرف زلیخا خنک شده بود و هم یه جورایی دلم واسه زنمو میسوخت. بیچاره از ترس آبروش جرأت حرف زدن نداشت. اما خب حقش بود. تا اون باشه دل منو نرنجونه. خسرو هم که در برابر زلیخا موش شده بود بالاخره زبون باز کرد و گفت بهتره بریم داخل. آینه هم فدای سر تمام اعضای خانواده. زلیخا لبخندی زد و در حالی که با باد به زنش خودشو باد میزد گفت خسرو خان لطفاً اتاق عقدو یکم خلوت کنید. به خدا نفسم گرفت. خسرو چشمی گفت و زلیخا بلند فریاد زد بلقیس کجایی؟ و کلفتی که گویا زلیخا اونو صدا زده بود سری خودشو رسون. و زلیخا گفت برو آینه نقره اتاقمو بیار سری. بلقیس چشمی گفت و رفت و بقیه هم پشت سر زلیخا و خسرو وارد اتاق شدن. هنوز چند دقیقه نگذشته بود که عمه عشرت و زنمو باز از اتاق بیرون اومدن. زنمو حسابی عصبانی بود. لب باز کرد که چیزی بگه اما تا منو دید حرفشو خورد و عوضش به من توپید. حالا واسه من آه میکشی دختره نازای اجاق‌خور که آینه بیفته و بشکنه و من سنگ رو یخ بشم جلوی خانواده عروسم؟ حسابی عصبانی شده بودم. همه چیزو داشت مینداخت گردن من. دست گلی رو گرفتم تا بلند شم و جوابشو بدم که عمه اومد جلو و منو نشوند و با باز و بسته کردن چشماش منو به آرامش دعوت کرد. و دست زنمو رو هم گرفت و سری برد داخل اتاق. بالاخره بعد از کلی ماجرا مراسم عقد برگزار شد و ما دوباره برگشتیم خونه عمو. فردای اون روز صبح زود باید راهی روستا می شدیم برای انجام مراسم عروسی. تقریبا راه زیادی بود اما یه روزه می رسیدیم. وسایل رو جمع کردیم و راهی شدیم. مرداد تو فکر بود. شب گذشته هم تو خونه عروس اصلا ندیده بودمش. بعد از طی کردن مسافت طولانی بالاخره به روستا رسیدیم. عروس و خانواده‌اش هم ساعتی بعد از ما رسیدن و فردای اون روزم عروسی برگزار شد. پدرم همراه برادرام برای عروسی اومده بودن اما رودابه پیش مادرم مونده بود و بازم از دیدار مادرم تو امارات محروم بودم. دلم خیلی براش تنگ شده بود. اما خب سلامتی خودش و طفلش مهمتر از دلتنگی من بود. تو مراسم عروسی زنمو و زلیخا بازم با نگاه برای هم خط و نشون میکشیدن و من فقط دعا میکردم که این عروسی ختم به خیر بشه، چون میدونستم آخرش هرچی که بود زنمو دوباره کاسه کوزه ها رو سر من میشکست. تو مجلسگاهی پدرم و عمو فرهادو میدیدم که یا در حال صحبت بودن یا کنار هم ایستاده بودن. اما یه چیزی منو مشکوک کرده بود. حال روز پدرم و ناراحتی توی چشماش. هر بار که با عمو فرهاد حرف میزد سرش پایین و افکنده بود و فقط سرش رو تکون میداد و بیشتر عمو فرهاد بود که حرف میزد. انگار وقتی کنار فرهاد خان میستاد یه جورایی افتاده حال بود، برعکس فرهاد خان که با غرور به اطرافش نگاه میکرد و دستش هم به صورت نصفه داخل جیب کتش گذاشته بود و اینجور میخواست اباحتش رو به رخ بکشه. تو تموم مدت برگزاری مراسم ذهن من درگیر اون رفتار نسبتاً مطیعانش در مقابل فرهاد خان بود. عروسی زلیخا و خسرو هم با اینکه یه روز بود اما با کلی تشریفات و زرق و برق برگزار شد و خانواده عروس قرار بود بمونن و روز بعد به شهر برن. یادم اون شب برای نشستن زنای فامیل پشت در اتاق زلیخا خیلی مقاومت کرد. نمیخواست زیر بار رسم و رسوم بره اما مادرش اونقدر زیر گوش چیزای خون که بالاخره رضایت داد. نفهمیدم مادرش چی گفت اما هرچی که بود به نفع زنمو تموم شد. منم بی تفاوت به زنایی که اونجا نشسته بودن به اتاق خودم رفتم. بزک دوزک صورتمو با گلاب پاک می‌کردم. صدای کل کشیدن زنا اومد و گویا زلیخا خانوم عروس شده بود. چون فاصله اتاقمون با هم زیاد نبود صدای جیغشو شنیده بودم. یاد شب عروسی خودم افتادم که خفه خون گرفته بودم و لام تا کام صدامو بیرون کسی نشنید. عجب شب بد و پر اضطرابی بود. از یادآوریشم دلهره به جونم افتاده بود. کمی که آروم شدم مرداد تلو و خرام وارد اتاق شد. دیگه این رفتاراش برام طبیعی شده بود و عادت کرده بودم به دائم الخم بودنش. با دیدن من که در حال جمع کردن کاسه بودم لبخند زد و با همون چشمای خمارش و خنده های مستانش به طرفم اومد
و دستمو گرفت و از روی زمین بلند کرد و به طرف تخت کشید. همراهش شدم. یعنی چاره‌ای نداشتم. مهرداد آدم وحشی و بی‌ملاحظه‌ای بود. دائم به فکر این بود که به خواسته‌های خودش برسه و به نظر من هیچ اهمیتی نمیداد. تو قلمرو مهرداد فقط اون حکمرانی می‌کرد و من باید در هر صورتی اطاعت می‌کردم. تنها چیزی که من از خدا می‌خواستم تو اون روزا این بود که خدا به دل شکستم نگاه کنه و دامنمو به زودی سبز کنه. وگرنه من تو اون زندگی به هیچ چیزی دلخوش نبودم. همین که اونقدر زنمو و بانو بچه دار نشدنمو تو اون مدت به روم آورده بودن که من برای بچه دار شدم بیشتر حریص بودم. واسه همین تن به خواسته های مهرداد میدادم. هرچند مهرداد تو اتاق خوابم با من بدرفتاری میکرد و بعضی وقتا حتی کتکم میزد. اونم بی دلیل. فردای اون روز بازم جشن بود. اما من حال خوشی نداشتم و زود مجلس رو ترک کردم و به دنبال پدرم رفتم تا ببینم میتونه اجازه‌مو بگیره که باهاشون راهی بشم یا نه. گلی رو فرستادم تا پیداش کنه و بعد من برم پیشش. اما گلی دست خالی برگشت. حسابی نگران شده بودم که در اتاقمو زدن و دیدم پدرم اومده. خوشحال شدم و تعارفش کردم داخل. وارد نمیشد، اما اونقدر اصرار کردم که بالاخره رضایت داد. دلم برای آغوش پدرانش پر میکشید، اما پدرم دیگه مثل قبل نبود. دیگه مهربون نبود. جدی و خوش یه گوشه‌ای نشسته بود. گلی کمی ازش پذیرایی کرد و رفت. بعد از رفتنش پدرم بالاخره مهر سکوتش رو شکست و با ناراحتی گفت: مادرت که نتونست بیاد عروسی تا تو رو ببینه. حتم دارم حسابی دلتنگت شده. هرچند هیچی نمیگه. گفتم من ببرمه تا دیداری تازه کنی، اما فرهاد خان اجازه نداد. با شنیدن این حرف انگار کاسه‌ای از آب یخ رو سرم ریختن. یخ کردم و دلم گرفت. خواستم لب به اعتراض باز کنم که پدرم گفت: البته حقم داره. بالاخره خانه و باید اباحتش رو حفظ کنه. از خشم ضربان قلبم تند شده بود. که آقا جانم ادامه داد: خیلی اصرارش کردم، اما گفت اگه به مروارید اجازه بدم عروس تازه هم دور برمی‌داره. این عروسم که یکم کنترلش از دستشون خارجه بابا جان. ممکنه شر بپا کنه. پس مجبوریم سکوت کنیم تا شرش دامن ما رو نگیره. برم روستای خودمون ببینم اگه طبیب اجازه داد مادرتو میارم تا هم دیگر رو ببینید، هم رفع دلتنگی کنی. دیگه هم مهم نیست که محلقا بفهمه که مادر تابستنه یا نه. با شنیدن حرفای آقا جانم غم عالم تو دلم نشست. نه به خاطر اینکه خان اجازه نداد برم روستای خودمون، به خاطر اینکه آقا جانم با اون همه اباحتش اونقدر جلوی فرهاد خان ضعیف بود که به اجبار کوتاه می اومد. دلم از این گرفت که به خاطر اینکه یه نفر دیگه براشون شر به پا نکنه ما باید کوتاه می اومدیم. اونم کی؟ صاحب خان. صاحب خانی که اون همه آدم زیر دستش بود. سرمو پایین انداختم تا اشکایی که توی چشمم جمع شده بود و آقا جانم نبینه، چون میدونستم با دیدنشون ممکنه حالش دگرگون بشه. آقا جانم بعد از یک سکوت چند ثانیه‌ای دوباره ادامه داد: بالاخره ما هم فامیلش هستیم و باید هواشو داشته باشیم. اونم از ما توقع داره گلا بتونه بابا. با شنیدن این حرف از زبان آقا جانم دلم میخواست بغلش کنم و اشک بریزم و تمام اتفاقات تلخی که برام افتاده بود و یکی یکی براش تعریف کنم. اما از حال روز پدرم و از حرفایی که زد و تواضعی که نشون داد احساس کردم که با گفتن این حرفا نه تنها از این خاندان نجات پیدا نمی‌کنم، بلکه چون پدرم هم نمیتونه کاری برام انجام بده تو خودش میریزه و اونم دچار عذاب وجدان میشه. هرچند که مسبب این ازدواج خود آقا جانم بود. سعی کردم خودمو کنترل کنم و از جام بلند شدم و طوری که آقا جانم اشکامو نبینه به سمت در رفتم تا به بهونه صدا زدن گلی اشکامو پاک کنم. گلی رو صدا زدم که برای آقا جانم قلیون بیاره و دوباره برگشتم کنارش و سعی کردم بحثو عوض کنم. کمی با هم گل گفتیم و گل شنیدیم. بعد از اونم برادران به جمع ما پیوستن و فقط سهراب بود که به اتاقم نیومده بود. یکی دو ساعتی که پدرم و برادرام کنارم بودن خیلی لحظات خوبی بود. رستم از خاطرات فرنگش میگفت و سهندم گاهی مزه پرونی میکرد. در حال خوشوبش بودیم که سر و کله سهرابم پیدا شد و پشت سرش گلی اومد و براش قلیون آورد. دیگه خوشبختیم کامل شده بود و فقط جای مادرم خالی بود. پدرم و برادرام که اون روز قصد عزیمت به روستامونو داشتن به خاطر من موندن و شام همگی کنار فرهاد خان خوردیم. مهردادم بود و در تمام مدت در سکوت غذاشو خورد و کلمه‌ای با هیچ کس حرف نزد و من در عجب بودم که چطوره که مست نیست. فردای اون روز پدرم و برادرامو بدرقه کردم. خانواده زلیخا هم به منزل خودشون برگشته بودن و خواهرای فرهاد خانم همگی راهی خونه هاشون شدن و فرهاد خان مونده بود و اهل و عیالش. عصر همون روز همراه گلی داخل ایوان روی صندلی نشسته بودم.
که زلیخا رو به همراه بلقیس خدمتکاری که تو خونشون اسمشو صدا زده بود دیدم. پس زلیخا هم از امارت خودشون کلفت آورده بود. باورم نمیشد که زنمو چطور با این قضیه کنار اومده. با دیدن زلیخا اضطرابی به قلبم را افتاد و به گلی اشاره کردم که بریم داخل اتاق. احساس می‌کردم باز قرار بلوایی به پا کنه. واسه همین 2 پا داشتم و 2 پای دیگه هم قرض کردم و به سرعت به اتاق خودم رفتم. چند روز بعد از عروسی امارت عجیب در آرامش بود. یادم یکی از همون روزا بود که برای صرف صبحونه به اتاق مخصوص غذاخوری رفته بودم. توی مسیر بانو رو دیدم که رنگ به رو نداره. اومدم حالش رو بپرسم که یهو دیدم دستشو جلوی دهنش گرفت و به طرف حیاط امارت دوید. گلی رو دنبالش فرستادم ببینم چه خبره و خودم پشت سرش به حیاط رفتم که شنیدم ندیمش قدسی میگفت خانم جان طبیب خبر کنم. بانو هم جواب نمیداد و فقط با اشاره بهش میگفت دور بشه. با دیدن این صحنه نگران شدم و حد زدم که بانو باردار باشه. قلبم به خاطر این حس به هم فشرده شده بود. اما در عین حال نگرانش بودم. خواستم برم بهش سر بزنم که قدسی اجازه نداد و گفت خانم جلوی شما راحت نیست. گفتم اما من نگرانشم. اگه نمیذاری برم اشکالی نداره، ولی خب باید طبیبو خبر کنی. حالش خوب نیست، رنگ به چهره نداره. قدسی سرشو پایین انداخت. تا محلقا خانم نگن اجازه این کارو نداریم. حرف قدسی که تموم شد به بانو نگاه کردم که به سختی روی پاش ایستاده بود و میخواست به سمت ما بیاد. اما همون لحظه از حال رفت و نقش زمین شد. هول شدم و قدسی رو کنار زدم و به سمتش دویدم. بی حال بود و به زور چشماشو باز نگه می‌داشت. سرشو روی دامنم گذاشتم و سعی کردم براش بمالم تا آروم بشه. گاهی چشماشو می‌بست و دوباره باز می‌کرد و گاهی هم ناله‌های خفیفی می‌کرد. حسابی ترسیده بودم و به قدسی با تشر گفتم مگه نمی‌بینی خانومت حالش بده؟ برو بفرست به یه طبیب. قدسی اما با لکنت گفت آخه محلقا خانوم. اجازه ندادم حرفشو ادامه بده و گلی رو صدا زدم و فرستادم بره تا از محلقا خانوم اجازه بگیره. گلی چند دقیقه بعد نفس زنان اومد و اجازه رو صادر کرد. به گلی نگاه کردم و با خش گفتم خب منتظر چی هستی؟ برو به ظفرعلی بگو طبیب خبر کنه. مگه اجازه رو نگرفتی؟ بعدم رو کردم به قدسی که بی حرکت بالای سر ما دوتا ایستاده بود و نگاه میکرد و تشر زدم و گفتم به حرف من که گوش ندادی. حالا بیا کمک کن تا حداقل ببریمش به اتاقش. چشمی گفت و کمکم کرد. 2-3 تا از خدمه‌های دیگه هم با شنیدن صدای ما اومده بودن ببینن چه خبره. بهشون اشاره کردم تا کمک بدن و بلندش کنن. بانو رو روی تختش خوابوندن و چند دقیقه بعد کیومرث نفس زنا وارد اتاق شد. نمیدونم چطور بهش خبر رسونده بودن که بیچاره هول کرده بود. اول رفت طرف بانو و نگاهی بهش انداخت و من متوجه شدم که یکم آروم شد و بعد اومد کنار من و آروم طوری که بانو نشنوه گفت چی شده دخترم؟ این ندیمه ها بعد به هم خبر رسوندن هول شدم، ولی انگار حالش اونقدر هم بد نیست. گفتم حالش زیادم خوب نیست. فرستادیم پی طبیب. رنگ به صورت نداره. حالش هم به هم میخورد. کیومرث رفت تو فکر. نکنه باز آبستنه. آخه هر بار که آبستن میشه حال روزش اینجوریه. از شرم سرمو پایین انداختم و چیزی نگفتم. کیومرث اما خنده‌ای روی لباش نشست و از اتاق بیرون رفت. تو افکارم غرق بودم که بالاخره طبیب به همراه یه خانم که دستیارش بود وارد اتاق شده. طبیب بانو رو معاینه کرد و رأی به بارداری داد. پس همون حدسی که زده بودیم درست بود. از ته قلبم براش خوشحال بودم. اما از طرفی دلم گرفته بود و منم دلم بچه میخواست. هم تنها بودم، هم دلم همدم میخواست. هم فکر میکردم اگه بچه دار بشم مرداد به زندگیمون پایبند میشه و زنمو هم کمتر به جونم غر میزنه. یادم وقتی طبیب و قابله هر دو خبر بارداری رو تایید کردن، تو چشم بر هم زدنی اتاق پر شد از آدم، از کنیز و کلفت گرفته تا اهل امارت. به جز زنمو و زلیخا همه اومده بودن ببینن چه خبره و حال بانو چطوره و بهش تبریک میگفتن و آرزو میکردن تا این بچه پسر باشه و فرهاد خان به آرزوی داشتن نوه پسر برسه. منم تبریک گفتم و قدسی سعی میکرد کنیزا رو از اتاق دور کنه تا بلکه بانو بتونه چشم روی هم بذاره. خب کم چیزی نبود. نوه خان رو در شکم داشت. در همون حالی که کنیزا در حال متفرق شدن بودن، زنمو بالاخره وارد اتاق شد و با تندی گفت چه خبرتونه معرکه گرفتید؟ دور شید. مگه کار و زندگی ندارید؟ با این فریاد و تندی زنمو خدمه به یک بار اتاقو ترک کردن، جوری که انگار اصلا توی این اتاق نبودن. زنمو رو کرد به طبیب و قابله. جناب طبیب، آیا تشخیص شما آبستن بودن عروس خانه؟ طبیب در حالی که لوازم و کیفش رو جمع و جور می‌کرد به طرف در اتاق اومد و گفت
بله خانم. و به میمنت و مبارکی. صنمو نیشخندی زد. چه مبارکی طبیب؟ اولاد دخترم مگه مبارکی داره؟ طبیب با تعجب گفت هنوز که بچه به دنیا نیومده بانو. از کجا چنین برداشتی کردید؟ صنمو بازم نیشخند زد. آخه این عروس ما عادت به دخترزایی داره. با این حرف صنمو احساس کردم که بانو در هم شکست و حتی صدای آهی که کشید رو شنیدم. چقدر این زن ظالم بود و هر دم نیش میزد و هر بار بیشتر ذات خودش رو نشون میداد. طبیب لبخندی زد. انشالله که خیر بانو. اولاد اولاده. چه فرقی میکنه؟ صنمو اما آهی کشید. دست رو دلم نذارید جناب طبیب. فرهاد خان دیگه پشت نداره. این که دخترزاست و 4 دختر تا حالا زاییده. ناسلامتی شوهرش خانه آینده است. باید اولاد پسر داشته باشه تا اسم خاندان ما رو زنده نگه داره یا نه؟ و بعد اشاره‌ای به من کرد. این یکی هم که از تبار خود خانزاده هاست رو آوردیم تا بلکه پسر بیاره. اما انگار این یکی از بیخوبان ریشش خشکیده. طبیب نگاهی به من انداخت. سرمو پایین انداختم و زنمو که انگار چیزی یادش اومده باشه گفت راستی جناب طبیب چه خوب شد که اومدید. قبل از ترک عمارت لطفاً این عروس رو هم معاینه کنید. شاید خبری باشه و به ما نگفته باشه. قابله‌ای که همراه طبیب بود اومد و گفت ببخشید مگه شما نمیگید که اجاقش گوره؟ مگه ثابت نشده بهتون؟ زنمو آهی کشید. والا 2-3 ماهی هست که عروس شده اما آبستن نمیشه. گفتم شاید خدا شفا داده باشه. قابل خندید و گفت به خاطر 2-3 ماه دیر شدن اینجوری ناراحتی میکنید؟ اگه نوه میخواید باید صبر کنید. اما با این حال من یه نگاهی به ایشونم میندازم. و اومد کنارم و آروم از تاریخ ماهیانم پرسید و چند تا سوال دیگه کرد و بعدم پیش طبیب رفت و چیزای آروم گفت و بعد هم طبیب رو به زنمو کرد و با لبی خندون گفت امید دارم این عروس تازه هم به زودی آبستن میشه. اما زنمو باز نیشخند زد. طبیب و قابل از ما خداحافظی کردن و رفتن و زنمو با خشم من نگاه کرد. من منتظرم تا برام نوه بیاری. یاد بگیر از بانو. 5میش آورده اون وقت تو چی؟ زنمو 4 تا لیچار دیگه بارم کرد و رفت. اومدم از اتاق برم بیرون که سر و کله زلیخا پیدا شد. بدون سلام خنده‌ای روی لبش نشوند و گفت مبارکه. پس قراره 5مین دختر این امارت رو هم به دنیا بیاری. تفلک بانو. دلم براش میسوخت. هر کسی که میومد نیشی بهش میزد و میرفت. من که موقعیت رو اینطور دیدم سریع از اتاق خارج شدم تا نیش و کنایه‌ای بار من نکنه. به گلی هم گفتم صبونمو بیاره تو اتاقم بخورم. وارد اتاقم ما که شدم مرداد هنوزم خواب بود. کلاً چند روزی میشد که روزا تا ظهر میخوابید و بعد از ظهر با تشر و داد و بیداد خانه از رخت خواب بیرون میومد و بعد از خوردن مقداری غذا میرفت بیرون و شبا هم مست و پاتیل برمیگشت. اینم از زندگی من بود و بدبختانه قدرت اعتراضم نداشتم. دیگه حتی به آقا جانم هم امیدی نداشتم. داشتم صبونه میخوردم که مرداد از خواب بیدار شد و تشر زد. نمیتونستی تو اتاق غذاخوری ناشتا بخوری؟ حتما باید میومدی و منو بدخواب میکردی. فهمیدم که امروز خلقش حسابی تنگه و نباید سر به سرش بذارم. واسه همین بلند شدم و از روی تاقچه اتاقمون آفتاب لگن آوردم و کنارش نشستم. مرداد خان صبحتون بخیر. بیاین سر و صورتتون رو بشورین که خبرای خوبی دارم براتون. مرداد در حالی که دستشو داخل لگن میشست گفت تو خبر خوش بدی؟ تو جز بچگونی تو این امارت چی داشتی ضعیفه؟ از شنیدن این حرف از زبون مرداد تعجب کردم. چه بچگونی داشتم آخه من؟ بعد از اومدن من که همش خبرای خوب این امارت میرسید. از این حرف ناراحت شدم. اما بازم جلوی خودم رو گرفتم و چیزی نگفتم. و در حالی که داشتم آب روی دستش میریختم با مهربونی گفتم من بچگونم خانزاده. منی که با اومدنم به این امارت بازم بعد از خودم عروس آوردم بچگونم. مرداد نیشخندی زد. بچگون نبودی که وقتی از اتاق عروس بیرون میرفتی پشت پای تو آینه عروس نمیشکست. از این حرف جا خوردم. فهمیدم زنمو چیزایی براش گفته اما همه چیزو نگفته. اصلا اهمیتی ندادم و لبخند زدم و بازم براش آب ریختم تا صورتشو بشوره. اونم شست و بلند شد. سری یه حوله تمیز دستش دادم تا دست و صورتشو خوش کنه و بعد با مهربونی گفتم مرداد خان به جای این حرفا بلنشی صبونه بخوری. بعدم ببینی داخل امارت چه خبره. و تندی گلی رو صدا زدم تا برای مردادم صبونه بیاره. در حالی که داشت سیبیلاشو جلوی آینه مرتب میکرد گفت خب نگفتی داخل امارت چه خبره؟ خندیدم. مشت و لقمه میخوام ارباب زده. نگاه کرد و گفت مروارید مهربون شدی امروز. نطقت باز شده. این مدت حرف نمیزدی. حالا چی شده زبون باز کردی و مثل گنجیش که سر حرف میزنی؟
تازه مشتلقم که طلب میکنی. تو زبونم مگه داشتی و من بیخبر بودم. اینا رو گفت و بعد بلند خندید. انگار حالش بهتر شده بود و از اون حسه که سالت‌بار هر روزش بیرون اومده بود. اون روز یادم افتاده بود به حرفای رودابه که میگفت هر چقدر شوهرت خلقش تنگ بود اما تو با عطوفت و مهربونی حرف بزن. بهش برس و کنارش باش اون وقتی که مردتم دست از اذیت و آزارت بر می‌داره. منم تصمیم داشتم تا اون روز همین کارو انجام بدم. گلی که بساط صبونه مهرداد آورد داخل سفره گذاشتم و با اینکه خودم سیر بودم اما تصمیم داشتم با مهرداد بازم صبونه بخورم. براش چای ریختم و اونم روبروم نشست. خیلی کم پیش می اومد که ما دوتا تنهایی کنار هم چیزی بخوریم. یا تو جمع خانواده بودیم یا هر کسی تنهایی چیزی میخورد. این پیش آمد و به فال نیک گرفتم و سعی کردم به قول رودابه رگ خواب شوهرم رو تو دستم بگیرم. خدا رو چه دیدی؟ شاید زندگی منم رو به راه میشد و رنگ آرامش رو میدیدم. به مهرداد که در حال نوشیدن چای بود نگاه کردم. چهرهش جذاب بود. نگاهاشم که مثل همیشه پرجذبه و نافذ. قطعاً اگه دائم الخم بودنش رو کنار میذاش، کتککاریشم کمتر میشد و میشد یه مرد ایدئال. باید خودم فکری به حالش میکردم. تصمیم داشتم یکم که رابطم رو با اون خوب کردم، راجع به درسم هم باهاش حرف بزنم. آخه دلم میخواست درس بخونم. به کتاب و درس خیلی علاقه داشتم و فکر میکردم شرایط جوری باشه که بشه توی یه عمارت برام یه مولا بیارن و منم بتونم درسمو ادامه بدم. از اون طرفم گفتم بعدش ازش میخوام که مشروب خوردن رو کنار بذاره. با خودم میگفتم شاید اگر بیشتر بهش محبت میکردم اون زهرماری رو کنار میذاشت و به من و زندگیمون میچسبید. درسته که دست به زن داشت و من ازش خوشم نمیومد، اما بالاخره مرد زندگیم بود و باید نرمش نشون میدادم. راه فراری که نبود. همه مردا اون زمان همین بودن. همشون دست به زن داشتن. همین فرهاد خان کم زنمو رو نزده بود. یا پدرم که همه به مهربونی از اون یاد میکردنم. گاهی به خاطر حرف عمه‌هام مادرم و زیر بار کتک گرفته بود. خصلتشون همین بود و کاری هم نمیتونستیم بکنیم. اما شاید با خوشرفتاری و مهربونی میتونستم به هدفم برسم و اونو به خودم علاقه‌مند کنم و باعث میشدم در برابر نیش و کنایه‌های زنمو کمی ازم دفاع کنه و حتی منو زود به عمارت پدرم ببره. لقمه اسپنی رو گردو پر کردم و جلوش گرفتم. وقتی لقمه رو تو دستم و مقابل خودش دید، از تعجب چای پرید تو گلوش و به سرفه افتاد. منم هول شدم و لقمه رو رها کردم و بلند شدم و زدم به پشتش تا حالش جا اومد. بهتر که شد هر دو به هم زل زدیم و خندیدیم. مهرداد با خنده گفت مروارید این کارا رو هم بلدی پس؟ خندیدم. خیلی کارا بلدم مهرداد خان. رخصت بدین انجام میدم. خندید و تا یه ابروشو بالا انداخت. مثلا چه کارایی بلدی؟ تو دختر ناز پرورده ارباب مگه اصلا کاری هم بلدی؟ خندیدم و گفتم شوهر داری بلدم. مهرداد این بار با صدا و قهقه خندید. خیلی خوب. حالا تو عمارت چه خبرایی هست که مشتلق می‌خواستی مروارید؟ لبخند زدم و دستمو گرفتم طرفش. اول مشتلق خان زده. مهرداد دستمو پس زد. دختر ارباب، تو اون عمارت اربابی بهت یاد ندادن که نباید دستتو جلوی کسی دراز کنی؟ لبخندی زدم و گفتم شما که کسی نیستید آقا، سایه سرید. جلوی شما دراز نکنم جلوی کی دراز کنم؟ مهرداد که با این حرفای من پر از حس غرور شده بود سری تکون داد. نمیدونم تو اون سرت چی داره میگذره و یهو چطور اینقدر مهربون شدی، اما اینو بدون با این حرفات نمیتونی قبل از گفتن خبر خوشت مشتلق بگیری. خندیدم و در حالی که بازم براش لقمه میگرفتم گفتم برادرزاده تو راه داری مهرداد خان. بلند خندید. پس خسرو زودتر از من دست به کار شد. نه مهرداد خان، بانو آبستنه. بی تفاوت شونه‌ای بالا انداخت. واسه خاطر خبر آبستن شدن بانو مشتلق میخواستی؟ گفتم مگه نمیدین؟ آخه این خبر خوشحالی و مشتلق نداره که. بازم دختر میزد. دختر زاییدن که هنر نیست. لبخند روی لبام ماسید. چقدر این خانواده دختر رو حقیر میشمردن. خوب بود 2 دخترم خودشون داشتن، اما بازم پسر براشون عزیزتر بود. صبونش رو که خورد بلند شد تا بیرون بره و برام چند تا سکه روی تاقچه به عنوان مشتلق گذاشته بود. چند روزی از اون روز گذشته بود که یه روز عصر وقتی از خواب بیدار شدم صدای داد و هوار داخل عمارت میشنیدم. از پنجره که نگاه کردم دیدم خسرو و زلیخا دارن با هم بحث میکنن. بی اهمیت به تخت خوابم برگشتم تا دوباره بخوابم، اما صداشون لحظه به لحظه بیشتر میشد. دعوا شدت گرفته بود و پای خان و زنمو هم به این دعوا باز شده بود. از پشت پنجره زیر نظرشون داشتم و فهمیدم که دعوا بر سر شرط زلیخا برای دیدار خانواده‌شه.
و تو دلم چقدر واسه خودم افسوس خوردم. چشم از پنجره برداشتم و روی مبل نشستم. دلم پر از آشوب بود. دلتنگ خانواده‌ام بودم. مدتی که گذشت سر و صداشون افتاد. ساعتی بعد اما مهرداد اومد توی اتاق. چند روزی میشد که یه وعده غذایی رو 2 نفری کنار هم می‌خوردیم. اون شبم چون جو عمارت ناآروم بود، خان دستور داده بود هر کسی شامش رو تو اتاق خودش بخوره. گلی برامون شام آورد و خوردیم و جمع کرد. و چون کار دیگه ای نداشتیم، اونو مرخص کردم تا بره. برای خواب آماده می‌شدم که مهرداد گفت: لوازمتو جمع کن، 2 روز دیگه میبرمت عمارت صاحب خان. چیزی رو که شنیده بودم باور نمی‌کردم. گیج و من چش دوختم بهش و اون با تشر گفت: عمارت پدرتم میخوام ببرمت، بازم مثل عقب مونده ها به من ظلم میزنی؟ با این حرفش مطمئن شدم که درست شنیدم. چشمم پر از اشک شد و چشمی گفتم و تشکر کردم و مهیای خواب شدم. فردای اون روز صبح زود متوجه شدم که زلیخا همراه با خسرو و بلقیس ندیمش بار بستن و میدونستم که به دیدار خانواده‌اش میره. پس دعوای روز قبل کارساز بود و خان عقب نشینی کرده بود. پس صدقه سری اون بود که به منم اجازه داده بودم به دیدار خانواده‌ام برم. اون روز با خوشحالی اول به خزینه رفتم و حمام کردم. بعدم اومدم و به کمک گلی وسایلمون رو جمع و جور کردم. قرار بود فقط 1 هفته بمونیم و برگردیم. و این 1 هفته برای من یه دنیا ارزش داشت. به روستای خودمون که رسیدیم از شوق دیدار خانواده‌ام سر اسبا نمیشناختم. جلوی در عمارت که رسیدیم از اسبم پیاده شدم و اونو به مظفر سپردم. و مثل قبل شاد و سرخوش داخل حیاط عمارت قدم برداشتم. شهسوار با دیدن من خوش آمدی گفت و سری رفت تا به مادرم خبر بده و ازش مشتلق بگیره. خرامان توی عمارت قدم برمی داشتم و خاطرات زنده می کردم. وقتی به ایوون رسیدم اهل عمارت پدری همگی به استقبالم اومدن. ماهی خانم برام اسفند دود می کرد. با دیدن مادرم که اشک شوق می ریخت دیگه هیچ کسی به چشمم نمی اومد و سری از پله ها بالا دویدم و خودمو تو آغوشش انداختم. بعد از اون با همه خوشو بش کردم. مهردادم با مادر و خانواده‌ام چاق سلامتی کرد. رودا به هم مثل مادرم اشک میریخت. اونو هم در آغوش گرفتم و حسابی رفع دلتنگی کردم. اما میون برادرام یهو چشمم به سهند افتاد و توی همون لحظه کوتاهی که دیدمش غم توی چشمش از دیدم دور نموند. و نمیدونم چرا یهو دلم ریخت، اما گذاشتمش با یه دلتنگی. ولی میدونستم این غم دلتنگی برای خواهر نیست. اونجا نمیشد حرف زد. تصمیم داشتم تو این 1 هفته‌ای که اونجا بودم باهاش حرف بزنم و علت این چشمای غمگینش رو جویاشم. خصوصا که عزیزترین برادرم اینطور غم زده بود. سهندی که همیشه حامی و پشتیبانم بود. بعد از چاق سلامتی شهسوار وسایلمون رو به اتاقم برد و منم یه راست به اتاق مادرم رفتم. سراغ پدرمو که گرفتم گفت کاری براش پیش اومده و از عمارت بیرون رفته. کلی قربون صدقه مادرم و طفل تو شکمش رفتم و ازش پرسیدم کی به دنیا میاد، که گفت هنوز 2-3 ماهی فرصت باقی مونده تا بیاد. 1 ساعتی که پیش مادرم موندم احساس کردم خسته است. اجازه دادم تا استراحت کنه و به اتاق خودم برگشتم. وقتی برگشتم مهرداد داخل اتاق دیدم که از پنجره بیرون رو نگاه میکرد. من که وارد شدم اصلا به سمتم برنگشت. احساس کردم از چیزی ناراحته. چیزی نگفتم و گلی رو صدا زدم تا بیاد وسایلمو جابجا کنه. که مهرداد همونطور که از پشت پنجره به حیاط نگاه میکرد با لحن ناراحتی گفت: مادرت با این سن و سال آبستن شد، اما حسرت اولاد بر دل من موند. مادرم راست میگفت. تو اجاقت گوره، وگرنه به سن و سال نیست که. اگه بود که زنم و ماه طلعت با این سن و سال آبستن نمیشد. با شنیدن این حرفا از زبون مهرداد دستام یخ زدن. اولین بار بود که اون برون می آورد. چیزی واسه گفتن نداشتم و فقط سرمو پایین انداخته بودم. مهرداد بدون حرف و بدون حتی اینکه نگاهی به بندازه از اتاق بیرون رفت و منو با کلی فکر و خیال تنها گذاشت. شب پدرم هم برگشته بود و خبر داده بودن که من اومدم. پیشش رفتم و دیدار تازه کردم و شام رو هم کنار خانواده‌ام خوردم. تمام مدت که سر سفره بودیم متوجه شدم که مهرداد تو فکره و گاهی زیر چشمی به شکم برآمده مادرم نگاه میکرد و آه میکشید. از دیدن آه مهرداد دلم هوری ریخت. ترسیدم که خدای نکرده این حسرتش دامن مادرم و طفل تو شکمش رو بگیره. 2-3 روزی از اقامت من تو عمارت پدرم میگذشت. سعی میکردم زیاد تو اتاقم نمونم و فرصت و غنیمت بشمرم و کنار اعضای خانواده‌ام باشم. تو اون مدتم من بیشتر اوقاتمو پیش مادرم بودم. مهردادم گاهی همراه برادرام برای سرکشی به زمینا میرفت، گاهی هم به سوارکاری و گاهی هم به شکار. یه شب بعد از شام که بیخوابی به سرم زده بود، آروم از اتاق بیرون اومدم.
تا مرداد بیدار نشه و به ایوون رفتم. هوا سرد بود، اما لذت داشت توی ایوون عمارت بایستم و هوای خوش روستامونو داخل ریه‌هام فرو ببرم. چند دقیقه ایستادم و حسابی سردم شده بود و داشتم به اتاق برمیگشتم که سهند رو دیدم. برادر عزیزتر از جونم. انگار که اونم بیخواب شده بود و میخواست هوایی بخوره. همدیگر رو که دیدیم لبخندی زد و گفت گلابتون بیخواب شده؟ خندیدم و گفتم نه خیر، بیخواب نشده. اومده پیش برادرش تا حسابی رفع دلتنگی کنه. خم شد و با انگشتش به نوک بینیم زد. گلابتون که دروغ نمیگه هیچ وقت. خندیدم و گفتم هیچ وقت. بازم غم توی چشماش به چشمم اومد و فرصت رو غنیمت شمردم برای صحبت کردن. دستشو گرفتم و گفتم وقت داری کنار خواهرت یه چای بخوری یا یکم گپ بزنی؟ اولش نگران شد و زل زد تو چشمام. چیزی شده مروارید؟ مرداد اذیتت میکنه؟ با این حرفش تو فکر رفتم. یه لحظه میخواستم همه چیزو بگم. کتکاش، نیش و کنایه‌های خودش و خانواده‌اش. اما دوباره شکم برآمده ی مادرم جلوی چشمام اومد و به خاطر اینکه زایمانش به سلامتی انجام بشه و استرابی بهش وارد نشه، سکوت کردم و با لبخند فقط سری تکون دادم. بعدم نشستیم و شروع کردیم به گپ زدن. اولش از همه جا براش حرف زدم. از اتفاقات داخل عمارت. البته فقط قسمت‌های خوبش. اونم شروع کرد به حرف زدن و از عمارت پدری میگفت. و کم کم صحبت رو به درد و دل و حرفای نگفته کشوندم. اما موفق نشدم تا از زیر زبونش حرف بکشم. دیدم که بیفایده است و اون حرفی نمیزنه. سکوت کردم و مشغول خوردن میوه‌ای که به ساره گفته بودم برامون بیاره شدم. میخواستم بعد از خوردن میوه به اتاقم برم که دیدم سهند سکوت رو شکست و گفت چقدر خوبه که تو هستی مروارید. میدونم که میخوای ازم حرف بکشی. و با خنده ادامه داد میدونم که حسابی فضولیت گل کرده. اما به قول حضرت حافظ گویند رمز عشق مگویید و مشنوید. چشمم از تعجب گرتر و گرتر میشده. میوه رو گذاشتم روی میز جلوم و به چشماش زل زدم. یعنی میخوای بگی در پس این چشمای غمگین و پررمز و رازت قصه عشق پنهون شده داداش؟ نگاهشو از چشمام گرفت و چشماشو بست و آه کشید. بهتره کوتاه بیای مروارید. گفتم که حضرت حافظ چی میگه و بعد سکوت کرد. من که با این چند جمله حسابی کنجکاو شده بودم رهاش نکردم و گفتم سهند جان خانم بزرگ کامل حرف بزن. التماسمو که دید گفت خیلی خوب. سالهاست تو سینم حبسش کردم مروارید. اما دیگه نمیتونم راجع بهش حرفی نزنم. دیگه نمیتونم پنهونش کنم. مثل یه دمل چرکین میمونه که گاهی به لرزه میندازه و گاهی به تب و داره نابودم میکنه. با هیجان و تون گفتم مروارید تصدقت بشه که دوچار شدی. خب این که قصه نداره قربون چشمات بشم. مگه خواهرت نباشه و این غمو تو چشمات ببینه؟ اشاره کن خودم طبق طبق از طلا و جواهر و پارچه زربافت کاشان و شال کشمیری برمیدارم میرم خواستگاری. عروسم اینا رو ببینه از خدا خواسته قبول میکنه. نگاه غمگینشو به روی صورتم دوخت و با لحن مهربونی گفت نفس بگیر مروارید. و بعد ریز خندید. از خندش خندیدم. به قد و بالاش نگاه انداختم. برادرم مردی شده بود واسه خودش. از اینکه راز دلشو به من گفته بود و فهمیده بودم عاشق شده تو پوست خودم نمی گنجیدم. اما هر لحظه ولع اینو داشتم که بدونم عروس خوشبخت کیه. واسه همین با ذوق و هیجان وصل نشدنی گفتم سهند تو رو جان آقا جان زودتر بگو. دارم از فضولی پس میافتم. خندید و نگاه ازم گرفت و با آه گفت اگر نگم دلم میسوزه. اگرم بگم پل میمونه اونور آب. میدونستم بین دو راهی مونده. حالا چه دو راهی خدا عالم بود. قلبم تند میزد اما آروم بود که مبادا برادرم اذیت بشه یا کلاً از حرف زدن پشیمون بشه. سکوتی بینمون برقرار بود که بالاخره خودشون رو شکن. یه طرف دلمه یه طرف دلشه. منظورشو نفهمیدم. سهند از چی ناراحتی؟ خب تو لب تر کن آقا جان میره برات خواستگاری. مگه اینکه دختر رعیت زاده باشه که نره. یهو مکسی کردم و صورتمو نزدیکتر بردم و گفتم هست سهند. نگام کرد و سرشو به معنای نه تکون داد. نفسی از سر آسودگی کشیدم. نه به خاطر اینکه با رعیت مشکلی داشته باشم. به خاطر اینکه اگه رعیت بود آقا جانم قبول نمی‌کرد. حالا که خیالم آسوده شده بود گفتم پس چی داداش؟ نکنه زبونم لال عیب و ایرادی داره. خندید و گفت مروارید به چه چیزایی فکر میکنی؟ نه دختر رعیته نه عیب و ایراد داره. آقا جانم اگه بفهمه خودش میره خواستگاری. با ناراحتی و نگرانی گفتم پس چی سهند؟ دیگه واقعا داری نگرانم میکنی. اما سهند دوباره خندید.
انگار نمیتونست اصلا جدی باشه و با همون لحن شوخی بارش گفت طفلک مرداد، حروم شد پسر خان. و بعد دوباره ریز ریز خندید. از حرفش لجم گرفت و مشتی به بازوش زدم که ادامه داد. گفتم یه طرف دلمه یه طرف دلش رو، باز متوجه نشدی. یکم فکر کردم و گفتم ای وای، دلش با دلت نیست. سری تکون داد. از بچگی عاشقش بودم. از همون موقع ها که دور حوض همین عمارت میدویدیم و بازی میکردیم. همون موقع ها دل به دلش سپردم. بزرگ شدیم اما مهرش از دلم بیرون نرفت که نرفت. میدونستم اگه خان یه روز بفهمه که من عاشق کی شدم، سر از پا نمیشناسه. میدونستم پدرشم از خدا خواسته اونو به من میده. سعی داشتم اونو هم عاشق خودم کنم. اما هرچی که گذشت دیدم دلش با من نیست انگار. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.